آدم میره یک کشور دیگه، حالا چه قبرس باشه چه کانادا باشه چه ایرلند باشه، منتالیتی کلی اینه که چطوری برم دوباره از صفر شروع کنم، اینجا همه چی رو ساختم. اما حقیقت اینه که آدم از صفر شروع نمیکنه، آدم از تجربه شروع میکنه. اینجا 4 تا امتحان داره وقتی شما توی داروسازی وارد اینجا میشی. امتحان اول بهش میگن که اِوالویشن ایگزام. این اونقدر گسترده است این امتحان که نزدیک 72 صفحه فقط سیلابسشه. فقط سیلابس درسی ها، نه که کتابو باید بخونید، فهرستش، ایندکسش 72 صفحه است. که از زیست شناسی دبیرستان، از تقسیم سلولی، اینا تخصصی هم دوستان حوزه علوم پزشکی بهتر بگم، از تقسیم سلولی گرفته، از ژنتیکس گرفته تا سال آخر دانشگاه چطوری با مریضا برخورد بکنی. و یه امتحانی هستش که بهش میگن آسکیو که امتحان شفاهی هستش، یعنی از دبیرستان تا سال آخر دانشگاه به شکل کلی همه چیز رو میپرسن. و منابع زیاد مشخصی هم نداره، خیلی پراکنده است، منابعش خیلی پراکنده است. برای من شاید مثلا 7-8 ماه طول کشید که بدونم از کجا باید بخونم، از کجا شروع کنم، چجوری بخونم و کجا تموم بکنم و چیکار بکنم. و واقعا راهنمایی هم نداشتم، با کامیونیتی که قبل از من امتحان داده بودن آشنایی نداشتم. برای من یک تحصیل دوباره بود. اینجا داروسازی 4 سال، تو کانادا 4 سال و من 3 سال برای این امتحان خوندم، یعنی نزدیک 3 سال تا مدرکم بگیرم تقریبا 3 سال طول کشید. یعنی من تقریبا یه بار دیگه داروسازی رو اینجا خوندم از اول، این 4 امتحان رو دادم تا دوباره بتونم مدرکم رو بگیرم. با این تفاوت که توی دانشگاه نخوندم، سلف استادی کردم. خیلی اولش تصمیم سختی بود و مراحل طی کردنش هم بسیار دشوار بود برای من، بسیار دشوار بود. اینو میگم نه که به خاطر به اصطلاح این که بچه‌ای که میخوام بیان بترسونم یا بگم من شب خودم عمل کردم، نه، به خاطر این بود که توی قبرس مطالبش، گایدلاین هاش با اینجا خیلی تفاوت داشت، مدل تدریسش با اینجا تفاوت داشت. ولی ایران به اینجا نزدیکتره و بچه‌ای که از ایران میان، سطح علمی بچه‌ای که از ایران میان خیلی بیشتره و شانس قبولی بیشتری هم دارن و وقت کمتری هم صرف میکنن. برای من گفتم شاید 6 ماه طول کشید، 8 ماه طول کشید تا تازه بیافتم اون کانالی که پسوی رو، مسیر رو پیدا کنم که چجوری بخونم. همزمان که امتحان اولم رو دادم، امتحان اول رو دادم، یک گروه تلگرام درست کردم که خودم میگفتم خدایا ای کاش یه جایی بود من سوالامو میپرسیدم اونجا، کاش از ملت میتونستم این سوالامو بپرسم، اینجا ایراد داریم، مشکل دارم، اینو چجوری حل میکنم، محاسبات دارویی رو، شیمی رو، اینا رو چجوری. گفتم بیاین بچه‌ها من میخوام یه گروه درست بکنم، دعوت کنم همه رو بیان. ولی ماکسیموم میخوام بعد از امتحانم ها تموم شده بودم، امتحان پاس شده بود، گفتم میخوام بهشون بگم با این اسکیجوال بخونن، بر اساس این سیلابس بخونن که کارشون راحت بشه. و ماکسیموم 20 نفر من دانشجو میگیرم و بهشون میگم چی بخونن، چه جوری بخونن که اینا راحت بتونن امتحان پاس بشن. من این گروه تلگرام رو درست کردم. الان توی اون گروه تلگرام 7000 نفر داروساز از همه جای دنیا دارن اونجا درس میخونن و سیلابس های منو دارن دنبال میکنن و همزمان من هم دارم کورس رو آماده میکنم. الان سیلابس میدم و همزمان دارم روی کورس و کتاب آموزشیم دارم کار میکنم که این رو چه جوری بخونن که آسون بشه این مسیر براشون، این درس براشون چه جوری آسون بشه. این چیزی که شما میفرمایید من راجع به کتابخونه انجام ندادم، چون که زندگی من تو کتابخونه بود و ای کاش به قول شما فیلم میگرفتن، چون زندگی توی کتابخونه، میخواستم اسمشو بزنم زندگی در کتابخونه چجوریه، چون آشپزی میکردم تو کتابخونه. من اونجا یه ماکروفر داشت دیگه، من اونجا آشپزی میکردم، پیتزا درست میکردم، همه کار اونجا ما میکردیم و شده بود خونه اول، خونه دوم خونه خودم. میخواستم بگم که درست میفهمونیم، من همزمان با مسیرم اینو انجام دادم و خودم احتیاج داشتم، بقیه هم احتیاج دارم به راهنمایی. آدم با درس خوندن نیاز به کمک داره. این موقعی هستش که یک ایده ای میاد تو ذهنتون، این ایده به شکل حمله میاد به ذهنتون و هیجانتون میاره، قلبتون به تپش میاره، میگه من این کار رو میخوام بکنم، چقدر کار خوبیه، چقدر خوبه. این پنجره براتون باز میشه، این پنجره فرصتش محدود، این پنجره رو شما بتونی از اونجا پرواز بکنی، پرواز میکنی. وگرنه بعدش دیگه شما چاله چوله های مسیر رو میبینی، بعدش کدری پنجره رو میبینی، بعدش سختی های مسیر رو میبینی، پنجره براتون بسته میشه. این پنجره، حالا ممکنه آدم های مذهبی میگن که خدا یه چیزی تو دلت میذاره، اونو باید همون لحظه انجام بدی.
چون که پنجره مرد قبلنا ماشین خوب، خونه خوب، اینا فانتزی محسوب میشدن، نشانه ثروتمند بودن محسوب میشدن. شما فلانی خونه خوب داره، ماشین خوب داره، نمیدونم لباس خوب داره، اینا بودن ثروت. الان ثروت اینه که آزادی داشته باشی، وقتت، زندگیت برای خودت باشه که از این زندگی لذت ببری، فرصتی که داری و کاری رو بکنی که دوست داری، و زمانی به خودت سختی بدی که خودت انتخاب میکنی که من این زمان رو انتخاب میکنم که کار بکنم. آزادی یا فریدم، این به اصطلاح بهش میگن نیو جنریشن ویلث، یعنی ثروت عصر جدید. من این رو به اون اینکه یک جا پام زنجیر، پا به زنجیر باشم ترجیح میدم و وقت الان دارم. اصلا شاید من اینجا فول تایم بودم وقتی نمیکردم که به این فکر کنم که برای خودم داروخونه باز بکنم، یا کتابی رو الان من دارم روی کتاب آموزشی کار میکنم، کورس آموزشی کار میکنم، یا وقتی داشته باشم این کارها رو انجام بدم.